اینا سوپر شارژرهای الکتریکی ان که هوا رو با فشار خاصی به موتور میرسونه، ولی مشکلی که داشت این یه دونش برای یه موتور مثل هرایت کافی نبود و حجم هوایی کمی میداد. من یه ایده‌ای به سرم زد. نظرتون چیه به جایی که یه دونه از اینا بذاریم 3 تا از این سوپر شارژرها بذاریم داخل موتور؟ اینجوری قدرتش 3 برابر قرار بشه. ولی قبل از اینکه بخوایم این کارو بکنیم نیاز به یه رابط داریم که 3 به 1 کنه اینا رو، یعنی 3 تا سوپر شارژر بره داخل یه دونه فیلتر هوا و ورودی موتور. پس بریم خونه رابطش رو بزنیم. به برنامه آشپزی با بنیامین خوش اومدید. موادی که نیاز داریم یه دونه گربه است که به عنوان گوشت قرار استفاده کنیم، یک مقدار بلوبری برای ادویه، فلفل قرمز، فلفل سیاه، یک توسی نمیدونم چه تازه اومد و ابزارهایی که نیاز داریم مثل چاقو و 2 تا تخته چوبی. این باید خورده چاق‌تر بشه. و اما چند تا چیز دیگه مثل اجاق گاز و بسته حبوبات اینا حبوباتن. اینا عامل نفعن. دقیقاً عامل تولید باد اینان که من اسمشون گذاشتم حبوبات. چرا؟ اینا سوپر شارژرهاییه که داریم و دقیقاً مشکلی که داره، اون اول ویدیو هم گفتم، اینه که حجم هوایی که به ما میده کمه و الان می‌خوایم زیادش کنیم. چه جوری زیادش کنیم؟ کامل بهتون توضیح میدم. این سوپر شارژرهایی که داریم از چند تا قطعه اصلی تشکیل شدن. یه بدنه فلزی داره و 2 تا بدنه پلاستیکی داره. و این بدنه پلاستیکی مشاهده می‌کنید که با پیچ میشه بازش کرد، هم جلوشو هم عقبشو. خب اینجاست که قدرت ماورالطبیعه بنیامین وارد عمل میشه و بزرگترین کاری که میتونه رو انجام میده. اون چیه؟ باز کردن این جای پلاستیکی و ساختن مجددش. خب این در اومد و ما این چیزیه که الان داریم. اوکی، و این پلاستیکی هم داریم. حالا خیلی ساده است بچه‌ها، خیلی ساده است. ما همینو توی نرم افزار میسازیم و 3 به 1ش می‌کنیم. چه جوری؟ علامت یه اندازه باید از این سنتر به سنتر پیچا بگیریم. 78 تاست. حالا اینجا میکشمش، 66 تا که داخلشه، 3 تا ضخامت. یه همچین چیزی الان طراحی کردم. حالا یه همچین چیزی داریم، یه همچین نقشه‌ای داریم که من گفتم حول این خط باید کشیده بشه که بهش میگن سویپ. حالا من همش انتخاب میکنم و میاد اینجا این شکلی میشه. اوکی، یه همچین چیزی ما داریم. حالا این بالا جای پیچاشو باید درست کنیم. این 2 تا واشر میشن همین جا پیچی که اینجا داریم. اوکی، حالا این چیزی که من درست کردم رو کلش رو حول محور Z 3 بار میچرخونم، میشه همین چیزی. الان 3 تا دهنه شد. بعد توش خالی کنیم که توش خالی کردنش کاری نداره. شلو میزنیم توش خالی میکنیم. حالا ما یه دونه رابط 3 به 1 داریم. یه همچین چیزیه مثل موتور جت شد. چقدر باحال که این طرفش دقیقاً به فیلتر هوامون میخوره که دهنش باید 70 باشه یا 60. فیلتر هوای ماشین من 60. این دهنه‌ای که الان ما داریم اینجا 70. ما میتونیم اینجا رو 60 کنیم که راحت باشیم. خورده باید کشیده ترش کنیم. ته کار من همچین نقشه‌ای کشیدم که این شکلی حول محور این محور میتابونیم. یه همچین چیزی میشه. دوباره توش خالی کنیم ممکنه ارور بده، داد، ولی خب درستش کنیم. اوکی، حالا دیگه اینجاش 70 شد، میره داخل ماشین ما. نظرم برای که خورده محکم‌تر باشه چند تا رابط بین اینا بزنیم. باحال. یه همچین چیز باحالی که 3 بارم باید بچرخونیمش. این رو حول محور این 3 بار میچرخونیم، میشه همچین چیزی. خورده این گوشه موشه‌ها رو باید درست کنیم تیز نباشن، چون هر چه تیزتر باشه راحت‌تر میشکنن. یه همچین مستطیلی هم 3 بار میچرخونیم، اینجا هم با هم دیگه وصل میشه و دورش رو فیلت میکنیم که نرم بشه. خب عجب چیزی شد. اینم از سوراخش. اوه کارو بگی. طراحی رو داری یا نه؟ کلا 1 رو 20 دقیقه طول کشیده. بریم بسازیمش. نکته باحالی که در موردش هست، ما این 3 به 1 که درست کردیم و جلوی اینجا میخوره رو دقیقاً میتونیم یه دونه دیگه ازش بسازیم و پشت اینجا بزنیم. یعنی که یه دونه فیلتر هوا داریم، میشه 3 تا سوپر شارژر و دوباره میشه یه دونه خروجی که میره برای موتور. جالب نیست نه؟ طراحی یعنی همین. خب حالا آوردیمش داخل نرم افزار پرینتر سعودی. همچین حجمی داره و با یه همچین کیفیتی توپر بخوایم بدون ساپورت بسازیمش چقدر زمان میخواد؟ 9 ساعت و نیم. و اینم لایه‌هاشه. توی کارم من ببینم چه جوریه. واه اینجا چه باحال میشه. من میرسه به این پایین. به نظر که جالبه. حتی میتونیم ابعادش رو روی 14 میلیمتر هم بذاریم. کیفیت ساختشو میگم. نیازی نیست کیفیت داشته باشه. 7 ساعت شد. 9 ساعت شد 7. اوکیه. بریم تو دانسش. خب از این قسمت دیگه کارمون تموم شد. این تخته‌های آشپزیمون بودن ها. همه اطلاعات داخل این رم و این رم میره داخل پرینتر. روشن شو مرد، روشن شو.
فقط من موندم که از کدوم فیلامنت های قشنگم استفاده کنم. قرمز بذارم، مشکی بذارم. راستی اینو ما باید ABS اصلا بزنیم، اصلا داستانش متفاوته. این چی نوشته؟ برای این ABS. این پلاستیکیه که با مواد نفتی درستش کردن، ولی اینا پلاستیکی ان که گیاهی ان، از سمق درختن، کائوچو ان اینا. یعنی هرچی میگم PLA کنم کائوچو باشه نمیدونم. اینا تو 60 درجه شل میکنن، ولی این تا 120 تا هم تحمل میکنه. یعنی تو موتور اوکیه، ولی مشکل داره. پرینت کردن این خیلی سخت. چقدر اصلا حجم کم شده، ببینم چقدر نیاز داریم. 210 گرم. فکر نکنم این جوابمون رو بده. چرا این جوابمون رو میده. به صورت دستی باید تنظیمش کنم چون که هماشو اشتباه دادیم. پرینت یه همچین چیزی با همچین ابعادی با فیلامنت ABS سخت‌تر از اون چیزی که فکرشو می‌کنی. فقط یه فوت کافیه تا اینجوری همش خوش بشه و جمع بشه و تا بیفته بهش. بندازش دور. به خاطر همین ما باید کلا اینو ایزولهش کنیم ببندیمش. پرینتر ما یه همچین چیزی شد. هنوز دماش به اون چیزی که می‌خواستیم نرسید. باید 100 درجه بشه، بعد 255. چیزا هم خورده بیشتر داغ بشه که شروع کنیم. این تیکش یکی از سخت‌ترین تیک‌هاست. باید کامل چسب بزنم اینجا و یه چسب خیلی قوی که بتونه نگهش داره واقعا. یه ذرهش نچسبه تمام فیلامنت از بین میره. برو بریم تو کارش. یه تیکش نچسبیده بود، مجبورم که همه‌شو بکنم. پرینت شروع شد، دوربین داخل گذاشتم، داره براتون هایپر میگیره، ولی من کامل پررومش کردم. یعنی حتی یه فوت کافیه که این قضیه کلا تاپ بیفته و از بین بره. خیلی حساسه. پروژه های پرینت با ABS، همون پلاستیکی که توی داشبورد خودرو در یخچال اینا استفاده میشه ABS. احتمال اینکه تاپ بیفته 95%، در صورتی که از اینا نداشته باشه. اینو که بذاری میشه مثلا 60% احتمال تاپ داشتن میفته. اگه مقطع کاریمون گرد باشه میشه 40%، یعنی هی احتمالش کمتر میشه. اگه یه لوله مستقیم باشه 10% احتمال تاپ افتادن داره. حالا ما فکر کنم یه احتمال 40% داریم که تاپ بیفته. ممکنه این پروژه کلا کنسل بشه، مجبوریم با پلاستیک معمولی PLA بسازیم. اگه خراب بشه من باید زود بفهم، خاطرم یه در باید اینجا باز کنیم، یه چشمی. شاید باورتون نکنه، ولی اگه تو مرحله حساسی باشه فوت کنم توش تاپ میفته. اینجوری میگه قرچ، صداش هم قشنگ میاد. واو پشما. تا پرینت تموم میشه من یه خورده بچه داری کنم. پس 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 پس. بچه است. تا حالا گربه دیده بودید اینجوری آروم مثل بچه انسان؟ از شبا اینجوری پس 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 بخوابونیش. زئوس زشته. زئوس دارم میبیننت. هلو گایز پلیز لایک. زئوس داره میگه لایکش کنید ویدیو رو. سابسکرایبر هم فراموش نشه. یاو. تموم شد، اما بحثی که هست از روی صفحه بلند نشد، خودش قاچ خورد. قاچش اونورم خورده قشنگ. خب اینو خیلی راحت‌تر میشه آب بندی کرد. چقدر پشم و پیل داره. این یه دونه سوپر شارژر میخوره اینجا. خب الان که وصل شده جا پیچاش هم دقیقاً روبروشه. حل. ولی خب فقط باید اینجا رو آبمند کنیم که این خیلی آسان‌تره. بکنم به هم دیگه میرسن راحت. میشه چسبش کرد. خیلی خفنه. این چیزی شد که ما ساختیم. فقط این قاچ خورد وقتی که من از روی پرینتر ورش داشتم، کاملا قاچ خورد به خاطر پلاستیکی که هست. بعد اینو اول آب بندیش کنیم که من صبر کردم بیام اینجا از چسب دوست خوبمون استفاده کنیم. آب بندی در من. دور میزنی. داداش این نمیگیره، نمیچسبه. دونه دونه میزدی تمیز. میخوام من بیام کار. آخه این ستاش شده یکی، دونه دونه نمیشه زد. والا یه جا دیگه‌اش هوا میره باز. نمیره. یه ذره هوا بده چه داره. نمیره. نگاه کن. دور تا 2 روز زد. ما دیروز من و علی داشتیم سایه هم با تیر میزد. دیروز پریروز بود. آه دوک. دم خونمو در باز که برو. پیاده شو. دعوا. علی اون چیز کامنت بود، گفت که هر وقت توی ویدیوهای بنیامین مورد آزار قرار گرفتی اینجوری کن. پشت صحنه اینجوری کن. حالا زیاد این آب بند نشد خب، ولی خب حالا دیگه نگرش. بهش میگم اون پیلیسای توشو بکن نره تو موتور. توش دیگه نه کنده نمیشه. اینا سالمه. بعد نگاه کن رو میز پر اون تیکه های پیلیسو. چرا با ما این کارو میکنی؟ نگاه کن. پیدا قشنگ. دیدی؟ وایسا. پر پا. پر پیلیس است خدایی. نکن با ما این کارو. پلاستیک ذوب میشه. چی ذوب میشه داداش؟ میره موتور به فنا میده. ببین این شکلی خوب قشنگ میخوره روی اینجا شکلی. خب چاپیچاش قشنگ قرار میگیره اونجایی که باید قرار بگیره. عشق کنید. قدرت پرینتر سه‌بعدی این. این از اولیش
نکن چقدر فیت و خوشگل نشست رو کار. بعدی هم باید باز کنیم و نصرش کنیم. سه تاشو باید همینجوری ببندی دیگه. شاید باورت نشه ولی آره. اینم از دومیش. اینو باید در بیاریم علی. چی اون در نمیاد؟ چرا بابا؟ آچار بده؟ کم میادی. هم درش بیاریم. آقا نمیشه خب بابا این آچار چند میخوره؟ 10 میخوره آره؟ همه چی توی خودرو 10 میخوره. هر چیزی که ربط به خودرو. من 11 دیدی خیلی کمه. ولی استاندارد هست مثلا توی کشور 12 خیلی بیشتره. میدونی چرا اونجا مثلا 11 به کار برده شده؟ چون 10 هاشون تموم شده. این پیچو باز کردن مساوی است با گم شدن تک تک اینا. یعنی گم نشد. اصلا کیفیتش خوب نبود. یه دیگه باید بخری. هر چی که فشار میدم تراکتور رو بیشتر صدا میده. تا میشه. خوشگه خیلی پلاستیکش خوش. 3 به 1 میشه 3 به 2 3 به 1 به 1 هم دیگه نمیشه. اوه حاجی موتور جت نگاه کن. موتور پرایدت امروز قراره بگه گوپ. گوپ. چرا آخه؟ چون که ولی هوا رو ما داریم بیشتر کنیم نمیخواد سوختو بیشتر کنیم. سوخت اتوماتیک خودش بیشتر میشه داش انجکتور رو. میدونم. خودش میفهمه فشار. بنزین نداریم. راست میگه بنزین هم نداره. یعنی یه جوری بنزین زده که اومد اینجا نتونیم کاری با ماشینش رو خاموش کنه. چه خبره آقا میدونم سوخت خودش زیاد میکنه ولی باکو که دیگه پر نمیکنه خودش. باکو باید ما پر کنیم. اگه واقعا کار کنه حاضرید چقدر پول بدید برای این بچه‌ها؟ یه چیز برقیه که شما میزنید موتور خیلی کار میکنه. نکن خداییش روح کار ببین. یه دونه 3 به 1 دیگه ما باید درست کنیم علی. بذاریم اینجا این ستا رو بکنه. یک فیلتر هوا میخوره اینجا. موتور حجمش اینقدر میشه. جا نداری. برای ماشینای بزرگتر دیگه این خیلی کوچیکه. آره. بریم. حالا بس سیم کشی کنیم. ما یه عالمه تعریف کردیم با داشلی و اینو انجام دادیم بعد فهمیدیم بد رکورد کردیم یعنی صدا نداشته ویدیو. بخاطر همین الان میخوام یه توضیح بدم چون که قشنگ نمیدونی چه اتفاقی افتاده. ما این سه سوپر شارژر رو به وسیله این 3 به 1 با هم دیگه وصل کردیم و اینجا از اینجا میره توی موتور. خب حالا سیمای برق که داریم این سه رشته سیمیه که اینا رو فعال میکنه یعنی برق مثبت و منفی این سه تا سوپر شارژره. خب اینجا سیستم الکترونیکی خودشو داریم که به اینم برق دادیم و تحریکش ما آوردیم اینجا اومده دیگه خواست بره تو کابین نرسید تو کابین الان رسیده تا پیش آینه. اینجا رو نگاه کن. مثلا من وقتی که داریم تست میکنیم من باید اینا رو مثلا اینجوری کنم بچرخونم. این اولیش این دومیش خب صداشون خیلی باحاله. اینم سومیش. حالا سه تاشو که با هم دیگه روشن کنیم چه صدایی میده؟
اینی که کاپشن من عوض شد تو رفتیم خونه، اصلا اصلا رفتیم خونه خوابیدیم، ولش کن. پروژه کنسل شد قبل نهار. بابا 2 ساعت ما صحبت کردیم و این دوربینه رو حالت اسلوموشن بود، حالت دکمه فیزیکی داره روی اسلوموشن بود، ما بلد نیستیم هنوز، یاد نگرفت. دکمه رو اونجا بود همش اسلوموشن ضبط شده بود. حالا باید بقیه‌شو الان پر کنیم. خب یه 0 تا 100 پر می‌کنی علی تا 4000 تا یا 3000 تا که میرسی دنده میدی. یعنی همه رو یه جور دنده بده. خب نیازی نیست تا کاتاف پر کنی. رو 4000 تا همه رو دنده بده. یه 0 تا 100 وقتی که اینا خاموشن میگیریم، یه 0 تا 100 وقتی که یکیش روشنه، 2 تاش روشنه، 3 تاش روشنه. اوکی؟ 4 تا 0 تا 100 میگیریم، توی مثلا 4000 تا همه رو دنده میدی. بعد تاثیرشو میبینی. بریم. چه جوری میخوای ببندی چیزی نشه؟ میخوام یه جوری ببندم که همین بس دیگه. اینجا هم راه داره. اوکی؟ ببینم چی شد اونجا. اینجا اینجوری شد فقط. خوبه. واو، من اینجا بهت گاز میدم. عشق کنی. اینجا بهت باد میدم. عشق کنی. من سوارشم. سرده. زیزر بیاد بالا آمپر. رخ فقط رخ سلطان. این شما و اینم اولین پرایدی که صاحب سوپر شارژر شده، مشتری خوبمون است. یواش یواش یواش. وای وای ترسیدم. بابا در کامل باز نکن. نباید در باز. نه اوکیه، تو فشار نیست، اینا شور شد. ما اومدیم توی جاده دوست داشتنی و زیبا توی آمریکا. حالا توی آمریکا هستیم بچه‌ها. اولین پراید سوپر شارژر دار آمریکاست. برای کاوبویمو یادم رفت. نمیذاره اینو بذاریم روی یک گرممون بشه، چون که میگه آمپر میکشه، برق میکشه از موتور. عجب آدمیه. میگم اینا باید همه خاموش باشه، میخوایم تست کنیم. اینجا این چه چیزی نوشته علی؟ این برای توه. بچه‌ها فقط لباسایی که ما پوشیدیم رو نگاه کن. موزی و انبه‌ای. اینو بعد با این جابجا می‌کردیم، میشد موز. منم میشم پرتقال. صبر اومد. با تأخیر 4000 تا حواست داشت. رد کردی، یعنی 4000 تا رد کردی. خالیه الان، خاموش سیستمش. فقط تستایی که ما میگیریم. تو همین جاده می‌اومدیم بالا رو تست می‌کردیم، پایداری ماشین رو می‌دیدیم. 0 تا 100 پراید چقدر طول می‌کشه؟ 0 تا 100 پراید یه روز طول می‌کشه. تازه فیلتر هواش هم در آوردیم، ماشین نفس گرفته. نشده هنوز 100 تا؟ 100 تا شد. خب چقدر؟ 34 ثانیه. قدرت آف پراید. اوه آجی خوب خود داره دنده میخوره. آجی تأثیر نداشت؟ چه ماشین میکنه علی؟ نه بابا میکنه خدا. 80 تا 100 تاش یکی 2 روز طول میکشه. اینجا سربالایی هم بود خدایی. بگو بزن. 31 ثانیه. خب 31 ثانیه وایسا. تازه سربالایی هم بود خدایی. سربالایی هم داشت دیدی؟ یه دورش سربالایی. چند ثانیه کم شد؟ میگی 33 ثانیه بود. 34 ثانیه بود. 34 خوب. یادم نمیاد. ها اینا نه هیچی اوکیه. الان ببین الان تو شرایط سربالایی خب باید تأثیری داشته باشه قطعا. آخرش 26 ثانیه بود. ببین راحت‌تر داره دورت میره بالا، میبینی؟ 22 23 24 بپا بزن. 29 سربالایی بود. گاز بده، یه گاز بده خودت ببین چجوریه. دورو ببر بالا، یه معکوس بکش. گاز بده. حس می‌کنی؟ سو بعد برگردیم اونور تست کنم. بریم برگردیم اونور، ستایش اونور تست کنیم. اوهو آجی هیچ تأثیری نداره. ببین روونتر راحت‌تر گاز میخوره ولی نمیره. پرایده. وای چقدر مسخره بازی کردیم تا اینو بستیم. حیف شد ویدیو، خیلی حیف شد. 2 ساعت داشت منو مسخره می‌کرد. 2 ساعت من دستمو داشتم اینجوری می‌کردم توی ویدیو. 2 ساعت. حاجی چه صدایی میاد. چرا یعنی هیچ تأثیری نداره؟ مثلا این همه باد داره میره تو موتور. نه حتما باید مثلا فشار عجیبی پشتش باشه. اینجا هم سربالایی، چه سربالاییه. باش ما رو 5000 تا دنده میدادیم علی. باورت میشه 0 تا 100ش دور 4000 تا دنده بدی 36 ثانیه است. اصلا انگار نه انگار. حالا تخت گاز بکن ببین چند تا میره. اصلا ولش کن. 0 تا 100 ولش کن. اما بابا شد 31 ثانیه بابا. همون قدری که به موتور نیرو میده همون از دینام باتری میکشه. همون دینام صفر میچرخه. پرشیایی رو بگیرش. پرشیه رو بگیرم. فرقی نکرد. مرسی.
مرسی واقعا. آدرس ولی اینجا خیلی خوب شد. اینجا آره سرازیریه واقعا تاثیر داره. واه بوق 120 تا. آره باشه این بدون اینا 140 تا میرم. نفسش گرفته شد. بچه‌ها با این نتیجه میرسیم واقعا. نمیره الان یعنی میگی؟ با این دیشب 140 تا میومدن. شاید من توش نشستم سنگینه. نه با دیشب 2 نفر دیگه هم با هم بودن. نکنه داره هوا رو میکشه بیرون. برعکس نمیده؟ برعکس نبستیم علی؟ بابا چی برعکس بستیم؟ جیر دادیم خودمون پرشیایی رو گرفتیم. پرشیایی هم شغل کرده وگرنه که هیچی. وایسا بابا وایسا این نفر بذار اینا رو خاموش. وای چه هندلی میاره. شما نمیدونید ولی ما میدونیم یعنی چی. شما نیاز به یه شاگرد خواهید داشت با این سیستم. ریدی داشت با این سیستم سوپر شارژری. من گفتم حالا چی؟ من نمیدونم. به این بعد همراه با ریمپ ماشینم باشه. داداش داره هوا بیشتر میرسه دیگه. یعنی هیچ تأثیری نمیتونه داشته باشه. نمیخواد داشته باشه هیچ تأثیری. به خدا الان بهتر گاز می‌خوره. خاموشش کردم. این ماشینم هیچ کمان دیگه نمیخره. چرا؟ دیگه ما بهش گاز دیدیم. گاز دیدی داداش. نکن. خدا الان بهتر گاز می‌خوره. این دنده چهارش الان 100 تا میره. این همه پرینت بکنم. خداییش الان میره. چرا اینو خاموش کردی وقتی داری این چیز می‌کنی؟ گاز 110 تا تازه داره میره. این همه داره ماشین میره 110 تا. صدا به صدا نمیرسه. واه! وایسا. سه تاشونو نداریم، دو تاشونو داریم. داریم. یکیش نه، سه تاش کار. اون سوکتشه، یه ذره تکونش بده. اصلا سوکتش کنده شده. سوکت گوشی است بزن اینجا. بیا بگیر. توی شما منظره رو ببین. ابر رو ببین خدا وکیل. این فاصله. داشلی داره سرگرمتون میکنه که من سرگرم چی بزن جا دیگه پسر. کی؟ دو تا. سه تا. اوف! شد. بریم. 1 2 3. واه ماشین میکنه آجی. میخوایم تا 5000 تا پر کنیم. اوف سوت علی من اینجا وایسم میگم سوت دهنت زویده مسخره میکنم. آجی نمیره دیگه. اصلا با همین الان تاثیرشو میذاشت نذاشت. 24 ثانیه 25 ثانیه. خب دیگه برو هنوز برو. بذار دوربین شل کن 100 تا. ما رو نگاه کن تو خدا. داری به مردم چی میگی؟ سر دوربین 100 تا شل کن نزنه تا حالا بریم جلوتر. واه یا آجی نگاه کن چقدر گرده. خیلی گنده است. نگاه بشقا اصلا تا حالا من میرم بقیه رو نگاه میکنم هیچ یه لنز اینقدر گنده نداره. خیلی گنده است. خب رو 5000 تا نسبت به 4000 تا معلومه بهتر میره. ما رو نگاه کن. گولت زدم. آی چقدر قدرت ماشین زیاد شده وای. اصلا این سری موتور ماشین اصلا مشتی حال بهمون نداره. الکی هن اینا اصلا باد نمیزنن. تا تگاز دادی دیگه. آره تا تگاز دادی. ببین مشکل چیه؟ مشکل باک ماشینته. باک دا میگن. باک دا میگن. بذار خاموش کنیم بابا مسخرهش در اومد. من اسم کنم بادش هدر میره. بادش از کجا هدر میره؟ نه؟ از کجا هدر میره؟ من دستی بکشم اینجا نمیتونم. بکش. نمیکشی. نه مکش. برو تو پیچ. اوف. عادی تر از سابق پیچو پیچیدی. عادی تر از سابق حتی یه ذره. بابا خب نپیچید. پیچید. زور نخوردن. من دوست دارم پرنده بشم. پرنده هم شدی کلاغ میشدی. داداش من این کلاغ فوشه. چرا بریم سوله ببینم باید چیکار اعصابم خوش به درد نمیخوره. به این حرفای داشلی میشنه معرفه دون کنه. بچه‌ها داشلی به صورت نامحسوس وای لما داریم کل می‌ندازیم. بذار سوپر شارژر رو روشن کنم. آه کنده شد. یه دونشون کنده. نه اینجا افتاد.
اینجا توه برو ببین روشنش کردم سوکتش کنده شد خاموش شد روشنش کردم مدار خارج شد الامدی اصلا تو روحش هم خبر نداشت ما داریم یه جونی میکنیم زغال سنگ بریزید پارو بزنید نه؟ روغن چرا وقتی گفتم زغال سنگ بریزید نخندیدید حالا فهمید زغال سنگ بریزید پارو بکشید چرا صدا میده باشید اینا رو قطع کن بریم سوله بابا بچه لایکش کنیم ویدیو رو چقدر خندیدیم ولی هیچی اندازه اون ویدیوه که اومدیم آبیاری کردیم درخت‌ها رو با پیکان سقف پیکان رو بریدیم پرش کردیم آقا اگه ویدیوشو ندیدین بالا میاد بزن روش ببینیش وقتی بیماری و بوقات هم معمولیه بوقای جدید رو میخوایم ببینیم بیا 3 تا بوق با هم دیگه تست کنیم ببینیم چه صدایی داره آره صندوق دارم تو صندوق بوق بچه‌ها کسایی که بوق میخوان صندوق ما وسیله ابزار ماشینیه میدونیم ما چرا داریم این کارا رو میکنیم که یه 4 نفر آدم بیاد از داشلی محصول بخره برید از سایتش محصول بخرید آقا تبلیغ کنیم دیگه آقا ما میخوایم محصول بفروشیم داداش سایتمون هست تو دیسکریپشن نوشته برید محصول بخرید خدافظ بیاین اینا بخرید ما اونجایی که معروف هستیم به اسب فروختن خداییش دارم میگم اسب فروخته آره اسب فقط کار نمیکنه حس می‌کنیم خب الان نمیفروشیم مگه باید بخرید ولی 20 تا دونه هست ما نمیخوایم بفروشیم ولی 20 تا دونه داریم اگه ناموس سرده یه هودی زرد پوشیده از کلش تا اینجا باش اومده فهمیدم این به درد چی می‌خوره اینا برای چی؟ من بخاریم سوخت یه دونه میذارم اونجا آره خیلی صدا میده مثلا انگار تو فرودگاه F16 میخواد بلند شه یه پراید شکسته میاد رد میشه موزه دیگه چرا به من نمیدی؟ عجب موزه درشتی آجی قد خودمه استتاره با داشلی اونم یکی هم با من استتاره نارنگیه یه ذره بد باز میشه قدمشو داری؟ انگوش رو بندازی اون زیر بره پایین اون سوراخه بره پایین آفرین داغ کردن یا نه؟ دست بزن؟ نه بابا فقط یه صدا میده چون چیز نداره سیستمش کنده شده صدا میده سیستمش شده؟ چرا میخوای باز کنی؟ اول بست رو باید ببری بچه ها به این بست دادم من اومد این گوشه نه داغ هم نشده نه بابا آخه چیه مسخره داغ باشه غلط میکنه داغ باشه اونو در بیار نره تو تصمیم تایمم چنده که اینو زدی تو؟ اصلا اونو نزدم ها اینجاست چه چسبی هم زده بیا اینجا علی برو اون بگیر به چه نتیجه رسیدیم؟ جایزمون یه موز شد خب بذار آستاشو با هم دیگه فعال کنم ببینم چه بادی میده بیرون اونو پیدا کردی اون قطعه رو؟ نه من هر چیزی امکان داره پیدا کنی جلو برو آشاله آره درو مرو دیدی؟ زیر پا ظرف بستنیه بودمش کارباز خب این ستاره رو من الان روشن میکنم ببین نگاه کن مشکلش همون چیزیه که بهت گفتم خب این فشار ایجاد نمیکنه فقط جریان ایجاد میکنه فقط جابجا میکنه خب یعنی چی فشار ایجاد نمیکنه جابجا میکنه با چیکار کنم خب این مال این کار نیست این باید فشار ایجاد کنه یعنی نگاه من دست گذاشتم درش تمام سایت ایرانی دارن اینو به عنوان سوپرچارجر میفروشن آره راست میگی ما الان اینو تست کردیم ستایی هم دیگه بیشتر از این میخوای بخری بذاری رو ماشین داداش فقط بحثی که هست خب ببین من دست گذاشتم درش اصلا به دست من فشار نیاورد میدونی بعد یکم فشار بیاره که دست من رو اصلا همینجوری گذاشتم کپ شد این به خاطر اینه که مثلا هر چقدر تو موتور دلش بخواد میکشه با فشار نمیذاره پشتش مثلا همین اینجوری میشه اصلا جون نداره هیچ الکی اینا اصلا کلا دروغن اینا شاید این برای موتورسیکلت من تو ویدیو قبلی گفتم این شاید برای موتورسیکلت خوب این برای اونم خوب نیست تست کنیم تست کنیم موتور داری نداریم که موتور میارم مگه رو چهارچرخه کار کنی من موتور میارم باز کن یارو رو ماشین من خیلی تو ذوقم خورد دیگه ستاییش باید کار می‌کرد آجی کار نکرد چیکار کنی نگاه روغن از ماشین میپاشه نگاه کن نه بابا نگاه کن نه اون چیزه قبل مالیده شد اونجا آره خودمو گول بزنم
سیم گازم پاره نکنی. چقدر تو خشن رفتار می‌کنی با ماشین من. میخوام یه جایی که خاک هست و خاک پارت کنم. حالا سوله ما هم دیروز شستیمش با آب و کف. بگیر سوله خاک نداره کف. بگیر بابا خاک داره بگیر. برای چی خوبه بچه‌ها فهمیدم. ای گفتی؟ آتیش درست کردم. آره. آتیش روشن کنیم. یه چوبی روشن کنیم ببینیم چیکار می‌کنه. تست کنیم. شاید ایرانی، چون اولین بار من این سوپر شارژر روی سایت‌های ایرانی دیدم. شاید اشتباه کردن. این سوپر شارژر نبوده. یه وسیله 12 ولت خودروییه که تو میتونی تو ماشینت مثلا باد بگیری. شاید این بوده. خب بعد سرش سریای مختلف وصل کنی، مثلا اینجوری باریک باشه باد بگیری توی ماشین، یا مثلا آتیش روشن کنی به قول تو. شاید این بوده. بعد اشتباهی اومدن توی سایت‌های ایرانی. چون اولین بار تو سایت‌های ایرانی دیدم سوپر شارژر. الان آتیشش رو تست می‌کنیم براتون. بچه اگه ترکیدیم این آخرین ویدیوی منه. حوالم کنید دوستان. بابا این پراید بدیم با هم بفروشه. چون که ما فندک نداریم، میخوام یه روش آتیش زدن با خیلی خطرناک با باتری هم بهتون یاد بدیم. خب من به این آقا الان گفتم نکنیم، ولی ایشون داداش باید زندگی ریسک کنی. خب دوب دو تایی سیاه شدیم. بخش سوانه سوختگی اصفهان. دوربین میره اصفهان میاد بالا. یا تو بیمارستان کلا آتیش گرفتیم. بچه‌ها یا تو داری فیلم میگیری؟ بچه‌ها بنیامین ترکی. خب بعد کانال من هندل میکنم. امروز من بنیامین فیلم میگیرم. ولاگ روزانه تو بیمارستان. سوپ بهش میدی. به خدا الان مثلا اگه من لخ کنی نیم ساعت داری با یه سرش برداری. به خدا اگه من الان یه دونه ویدیو بذاری تو بیمارستان باشم اینجوری افتاده باشم، یهو میبینی 600 تا ویو میخوره. بعد مثلا بیا یه ماشین طراحی کن 199 تاشون ایترن. اومدم ببینم مردی یا نه. ای بابا یعنی هنوز زنده است که بابا. روی وای تو مرده بود یعنی. راحت می‌شدیم ما راحت می‌شدیم. ولی میمردی اینجوری میگفت. داداش هیچ وقت هست تو صبون چشت در نیار. حواسم هست برام. چوبایی که آوردیم نشون بچه‌ها بده. 2 قطعه چوب بلوطه. بلوطه که از جنگل‌های آمازون. یعنی خود دوستان از سمت پیرید اونورا که باباش میگفت این علیه ما یکم بزلگوه. یکم میگفت. خداییش با من حال میکنید کامنت بذارید. من همه کامنت‌ها رو لایک کنم. بچه‌ها با یه چیز چند وقتی که چنل زدیم ما اینم کار نه یه دونه چیز داره، یه دونه اکانت داره نوشته داش علی. خب اگه اومد براتون کامنت گذاشت علیه، بلاکش کنید. میگم یه ذره حمایت کنید. چند وقتی که ما با این کار نمی‌کنیم. ما با این تو همین الان خودت نگفتی. البته اون قسمتی که صدا ضبط نشد گفتی. نه راست میگه. بی شوخی داشتم. نه صدا ضبط شده. ببین نگاه کن. با این میخوام آتیش روشن کنم. ببین دادیم به منفی و مثبت. خب حالا اینجا رو نگاه کن. نفت داری؟ حاجی یه قطره به قرآن که به فنام میده باید. برای چی میزه؟ بیا میترکیم و فلان. تو اصلا باور کن آبه. نه بابا رنگ برید بیشتر برید. بیا حال کردید؟ خب نه دیگه بذار با اون حرارت بدید. نه بذار یکم بگیره. خب چقدر حال میکنه با خودت. نه خداییش آتیش روشن کردیم تو سوله. الان خفه میشیم. الان سیستم سرده خدایی. ایر چیزش روشن میشه، آب میپاشه. ایر چی؟ ایر کاندیشنرش. آره من تو قسمت قبل داشتم میگفتم دوستان به این توجه نکنید. خوبه دیگه. حالا ماشینم میتونی رنگشو ببری. نزدیک ماشین منه نبر اونجوری اونو سمت ماشین ندارش. داداش من انقدر آتیش روشن کردم ولی دوباره عقلمو دادم دست تو. چرا؟ دوباره عقلمو دادم دست تو. چرا آخه؟ باید یکم بگیره. یه چیزی من فهمیدم ولی رفته دور وایساده. میدونی چی کار میکنی؟ ببین بذار یادتون بدم. خب این یکی از سیما رو میزنی به این آهنه. حالا این که آهن آجی خیلی ترسیدم. هر امکان داره دوربینو ول کنم در بدم. بابا نکن اون کارو. ببین اتصالو میدی به این آهنه. خب بعد میزنیش به ورق. چرا نمیگیره؟ بابا رو همون چوبه روشنش کن. چرا خاموشش کردی؟ خب تو گفتی باید بگیر. نه مثل زغال چند. بابا بزن نترس. خب یهو میگیره. باتری تو ترکوندی ولی. باتری منو به فنا دادی. چرا این نمیگیره؟ باتری زنگ میزنم یه باتری برام بخری. بیا بذار یکم بگیره بعد زغالش میکنی.
بلند نکن بکش چون بلند میشی کات میری دیگه. علی برو اون چند تا چوب تو پیکانو بیار. نه همینجاست که پیش خودم. چند تا چوب کجای پیکان؟ آجی اونا حیفه. یه دونه بابا چیه 1000 تا اینا. 1000 تا اینا داری. میشه بکشید از ماشین من اونور حرارت الان ماشین منو میتاب. حرارت ماشین منو خراب می‌کنه. بچه‌ها برای بنزین ریختنم نگاه کن فیلم سوپر شارژر رفت تو بنزین ریختن آتش روشن کردن. چجوری میریزیم؟ نگاه کن از بالا میریزی چون اگر نزدیک بریزی آتیش میکشه توی بطریتون تو دستتون آتیش میگیره. ممتدد هم نمیریزید ممتدد. ممتد علی اینا رو یاد بگیر. بری؟ نگاه کن اینجوری میریزی قطع می‌کنی. خرابکاری خودش من کودک درونم هنوز فعاله شاید باورتون نشه. کودک نیست. کودک درونه. بسه دیگه. بذار بگیره خب. برید من یه ذره بزنم تو باکم. با دود اس بده. مگه سرخپوستم؟ دود اس بده. ببین سلام چطوری؟ سلام چطوری سخته خدایی. دودی. گوشی شادیش گرفت. شیت شادیش گرفت. اونجا دو دقیقه پیش داشت در مورد اینکه بطری آتیش نگیره صحبت می‌کرد. این خیلی الان ناجور میشه. بچه‌ها خب چجوری بریزیم که بطری خانم معلم من براتون ماشین بازی درست کردم نمیدونم این خانم معلم کار نکرد ایشما حاجی دیوار سود سیاه می‌کنه کشیدم زیرش. وای توش بنزینه داره جوش میاد می‌بینی؟ توش بنزینه داره جوش میاد. آره حاجی دیوار سیاه شد. دیوارو بکشش این بر خب بابا یه چوبی. نوکش آتیشه. نکن این بیاد اینور بیفته زیر ماشینا بدبختیم ما. نه ما نمیفته. نوک اینجا رو. شما آتیش گرفت. نمیفته زیر ماشین چیه؟ میخوام بیارمش اینجا. آب بیاریم بریزیم رو اون حاجی داره بد می‌کنه. من 4 تا گوشه سوله 20 لیتری آب گذاشتم بچه‌ها. خب دوستان درس امروز چیه؟ از چیزایی که بنیام دیگه زیاد اعتماد نکنید. چقدر چیزمون نگاه کن دیوار چجوری شد. دیوارو به همین الان بیا بشوریم. مشکی مات شد ولی آتیشمون گرفت بچه‌ها. همونطوری که می‌بینید آتیش گرفت. خودتون رو نبازین. یه دونه‌ش رو روشن می‌کنن. پشما دودو برو ستاد ستاه پس همونجوری که فهمیدین این سوپر شارژر نیست این قطعه برای باد زدن و تمیز کردن تو ماشین ما الان فهمیدیم. خب به جای اینکه 3 به 1 کنیم یه دونه‌شو اینجوری یه قطعه‌ای من باید با پرینتر درست کنم بشه یه دونه تیز اون وقت میشه همین جارو برقی هم میشه. آره دیگه برعکس بذاری جارو برق فقط میکشه تو خودش دهنش سرویس میشه. خوب آتیش کرده چیزا رو بیار. حالا بیا دورش بشینیم کامنت بخونیم. کبابا رو بیار. علی میخواد یکم بازی کنه. علی خاموش کن. یکم دیگه ادامه میدادی باتری ماشینت میخوابید یاد رفته بود. انقدر برق نمیکشه یعنی؟ چرا؟ میگه این خاصیت و مزیت ویدیوهای ما که از توی یه ویدیو فنی برقی میتونی نحوه آتیش روشن کردن و آخرش ببینی. کلا ما اینجوریم ما هر چی که بتونیم براتون بگیریم حال میکنیم. هیچی هم معلوم نیست یعنی ما مستندسازیم یعنی هیچی قابل پیش بینی نیست میریم ببینیم چی میشه. مزهش به همینه. آره دیگه ما سیستممون اینجوریه.
آخرش کامنت بخونید یا بذاریم برای ویدیو بعدی، چون که قسمت 1 سوپر شارژر هنوز نیومده. آره ما باید هر وقت که اون اومد اینو بگیریم. ما توی این پست فهمیدیم که نباید هر چیزی که توی اینترنت می‌بینی باور کنید. مثلا سوپر شارژر برقی واقعا جواب نداد. و اینکه حتما لایکش کنید. اگه سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید و زنگوله کانال رو فعال کنید. تا حالا قسمت‌های بعدی حتما بیاد می‌خوایم کامنت بکنیم و زنگ بزنیم به مخاطبمون و در آینده یه سری مسابقات هم ان شاءالله خواهیم داشت. مرسی.